کلیه ها مثل دو فیلتر ساکت توی بدن ما کار میکنن بدون اینکه اعتراضی بکنن. اما همین دو عضو کوچیک اگر فقط چند درصد کاراییشون کم بشه، زندگیمون رو تحت تاثیر قرار میدن. خیلی ها الان کلیه هاشون شاید 60% کار بکنن ولی هیچ نشونه‌ای نداشته باشن، نه درد نه هشدار. امروز می‌خوایم ببینیم کلیه ها چطور کار میکنن، چرا اینقدر حساس هستن و چه چیزایی بی صدا دارن بهشون آسیب میزنن. سلام و درود به همه شما عزیزان. من فرشید جلیلان هستم و اینجا کلاس 101 برای یادگیری خودم و شما. امروز میخوام برم سراغ یکی از شگفت انگیزترین اعضای بدن، عضوی که معمولاً تا وقتی کارش رو درست انجام میده کسی بهش توجهی نمیکنه، براش دست نمیزنه. در این قسمت مروری میکنم به کلیات کار کلیه ها، نحوه تشخیص نارسایی کلیه، آزمایشاتی که میتونید مرتب بدید و چکشون بکنید، ریشه های رایج نارسایی کلیه و بیشتر و بیشتر. بدون معطلی شروع کنیم. کلیه ها دو عضو لوبیایی شکل هستند، هر کدوم تقریبا به اندازه مشت هر فرد و درست در دو طرف ستون فقرات پشت شکم قرار دارند. هر کلیه روزانه حدود 180 لیتر خون رو فیلتر میکنه. از این حجم بزرگ فقط حدود 1 تا 2 لیتر به صورت ادرار دفع میشه و بقیه برمیگرده به جریان خون. کلیه ها نقش حیاتی در حفظ تعادل بدن دارند، از تنظیم آب و نمک گرفته تا فشار خون، دفع سموم و حتی تولید هورمون‌های مهم ولی نه چندان معروف که حالا معروفش جلوتر میگم. اما درون هر کلیه حدود 1 میلیون فیلتر کوچک به اسم نفرون وجود داره. هر نفرون هم مثل یک کارخونه تصفیه مستقل عمل میکنه. خون از طریق سرخ رگ وارد کلیه میشه و بخشی به اسم گلومرول یا همچین چیزی فیلتر میشه. اینجا مثل صافی اولیه عمل میکنه. مولکول‌های بزرگ مثل پروتئین و سلول‌های خونی اینجا گیر میکنند، نمیتونن عبور بکنن، ولی آب، نمک، گلوکوز و مواد زائد وارد لوله‌های ظریف نفرون میشن. در طول مسیر کلیه تصمیم میگیره که خب چه چیزایی باید برگردن به خون و چه چیزایی باید دفع بشن و زندگی ما یه جوری وابسته است به این روند. از کارهای حیاتی کلیه تنظیم آب و الکترولیت هاست. بدن ما باید همیشه تعادل بین آب و نمک رو حفظ کنه. اگر آب زیاد مصرف کنیم کلیه ها با افزایش حجم ادرار این آب اضافه رو دفع میکنن، اما اگر آب کم بخورید آب بیشتری رو نگه میدارن و در آخر ادرار تیره‌تر میشه. خیلی مهمه آب به اندازه کافی باشه، حتی زیادیش هم بده. و بهترین حالت ادرار باید زرد یواش باشه. اگر نمیدونید زرد یواش چه رنگیه، جنوبی ها بهتون میگن، تو کامنت ها بپرسید. از وظایف کلیه میشه رفت سراغ تنظیم فشار خون. کلیه وقتی خوب کار نکنه باعث بالا رفتن فشار خون میشه. همون فشار بالا هم به مویرگ‌های کلیه فشار بیشتری میاره و همه چیز رو بدتر میکنه. به عبارت یه چرخه معیوبی شکل میگیره که هی فشار بالاتر، هی کلیه خرابتر و همینطوری هی ادامه خواهد داشت. وظیفه بعدی سم‌زدایی هست. بخشی از سموم کارخونه بدن از طریق کلیه ها دفع میشن. برای مثال اوره، کراتینین، آمونیاک، داروهای متابولیز شده از طریق ادرار، همینا دفع میشن. اگر کلیه درست کار نکنه این مواد در خون جمع میشن و باعث خستگی، تهوع، حتی مسمومیت میشن. یه جورایی مثل فیلترهای تصفیه آب عمل میکنن. یکی از کارهای جالب کلیه کنترل میزان گلوبول‌های قرمز هست. وقتی کم بشه با ترشح هورمونی به اسم ایتروپویتین همچین چیزی پیغام میفرسته به مغز و استخون که یه ذره گلبول قرمز بیشتر بساز. به همین دلیل وقتی کلیه ها آسیب میبینن کمخونی مزمن هم یواش یواش باهاش میاد. شاید باورتون نشه ولی سلامت کلیه با سلامت استخوان ها هم ارتباط داره. برای مثال کلیه یکی از ارگان هایی است که ویتامین دی رو در بدن فعال میکنه، قابل استفاده میکنه که وقتی بشه به همراه منیزیم باعث جذب کلسیم در استخوان ها میشه. پس کلیه ضعیف با یا کبد ضعیف، چون اونم ویتامین دی رو فعال میکنه، میتونه روی پوکی استخوان و موارد مربوط به ویتامین دی مثل سیستم ایمنی اثر منفی رو بذاره. ما میگیم ویتامین دی ولی در اصل هورمون دی هست. اینقدر که چیز مهمیه و یکی از اون هورمون‌های مهمیه که گفتم کلیه درش نقش داره. اما چطور عملکرد کلیه رو بررسی کنیم؟ برای اینکه بفهمیم کلیه ها سالم هستن یا نه چند آزمایش ساده ولی مهم داریم. کراتینین خون شاخص اصلی عملکرد کلیه. هرچه بالاتر باشه یعنی کلیه ها ضعیف‌تر کار میکنن. BUN یا بان نیتروژن اوره خون نشون دهنده میزان مواد زائد در خون هست.
eGFR میزان تصفیه خون توسط کلیه در هر دقیقه است. آزمایش ادرار کامل هم بهتون خیلی چیزا رو نشون میده. وجود پروتئین، قند یا خون در ادرار برای مثال میتونه نشونه مشکلات باشه. سونوگرافی کلیه و مجاری هم مورد بعدی هست برای بررسی اندازه، شکل و وجود سنگ یا گرفتگی. پیشنهاد میشه که هر فرد بالای 30 سال حداقل سالی یه بار این آزمایش ها رو انجام بده، مخصوصا اگر سابقه خانوادگی دارید. البته بالای 30 پیشنهاد عموم منابع هست، ولی با توجه به این روند ناسالم خوری جامعه، دیابتی شدن حتی خردسالان، شاید بهتر باشه بگیم بالای 20 سال. در کل باید بدونیم که ضعف کلیه عموماً بی صدا هست، به چشم نمیاد تا واقعاً کار به استخوان برسه. ممکنه تا 80% کارایی خودش از دست داده باشه اما بازم معلوم نشه. پس حتما مرتب چکش کنید. نارسایی کلیه رو میان در چند سطح تقسیم بندی میکنن بر اساس همون eGFR، اون تست که قبلا گفتم میتونید در آزمایش خون بدید. این المان اگر 90 میلی لیتر در دقیقه باشه یا بیشتر، یعنی که کلیه ها دارن عالی کار میکنن، هیچ مشکلی نیست. بهش میگن CKD1 که خیلی اسم گذاری عجیب غریبیه. یعنی حتی اگر نرمال باشه شما استیج 1 کرونیک کیدنی دیزیز هستین، یعنی بیماری مزمن کلیه. حتی اگر نرمال باشین استیج 1 هستین. آره کمی نامگذاریش مسخره است. تازه برعکس کبد چرب هم هست. کبد چرب یعنی کبد نرمال داریم، بعد کبد چرب گرید 1 داریم که بد نیست، 2 چربتره، 3 خیلی وضعش خرابه. اینجا 1 نرماله، حالا سطح 2 داریم که این المان بین 60 تا 90 هست. سطح 3 آی داریم یا سطح 3 A داریم و B هم داره تازه که بازم مسخره است. چرا A و B چیه دیگه؟ خلاصه 4 و 5 داره که 5 رو رسما میگن کیدنی فیلیر یا دیگه کاملا نارسایی کلیه، دیگه کلیه کار نمیکنه. این سطح بندی ها فکر میکنم کار شرکت های بیمه از خدایی. حالا رو تصویر لیست میکنم که داشته باشید. مشکل این آزمایشات اینه که سطح 2 هم نرمال هست، یعنی نرمال 90 برای شما بشه 65، همچنان بازم انگار که نرمالید. دکتر بعد که به چشمش نمیاد، آزمایشگاه به چشمش نمیاد اصلا، ولی خب رسما مشکلات کلیه داره برای شما شروع میشه وقتی که هی داره پایینتر و پایینتر میاد. یعنی 65 هم وضع خرابه اما توی آزمایشات بولد نمیشه، گنده نمیشه، به چشم نمیاد، ستاره نمیخوره. دکتر خوب اما میبینه که واسه جمع کن. یه نکته، میتونید به صورت کاملا رایگان با لایک، کامنت و به اشتراک گذاری از تولید این محتوای رایگان حمایت کنید. پیشاپیش ممنونم. اما چیکار کنیم که کلیه‌های سالم‌تری داشته باشیم؟ قبل از اینکه بدونیم چیکار کنیم باید بدونیم که ریشه نارسایی کلیه چیه. مهمترین، اولین و شایع‌ترین و هر ترین دیگه‌ای که بخوایم بذاریم برای نارسایی کلیه مقاومت به انسولین یا شدیدترش دیابت هست. باید بدونیم که قند خون بالا به بافت‌های مختلف بدن آسیب میزنه. چشم، عصب، مغز، مفاصل، عروق، مخصوصا کلیه‌ها. اگر مدام قند خون بالا باشه بدون شک کلیه‌ها هم به مرور دچار نارسایی میشن. مورد بعدی، ریشه بعدی نارسایی کلیه فست فود یا جانک فود یا غذاهای فوق فرآوری شده و ناسالم هست. وقتی مدام هله هوله بخوریم خیلی ساده است، سموم بیشتری وارد بدن میشه و غذاهای فوق فرآوری شده وقتی زیاد مصرف کنیم طبیعتاً مواد نگهدارنده شیمیایی بیشتری وارد بدن میشه و اینها همه بار اضافه‌ای هستند برای کلیه‌ها و قطعاً خیلی نقاط دیگه بدن. ولی خب فعلا در مورد کلیه‌ها صحبت می‌کنیم. مشکل این مواد غذایی اینه که بالانس یا تعادل بین پتاسیم و سدیم رو به هم میزنن. در طبیعت عموم مواد غذایی پتاسیم زیادی دارن، سدیم کمتر و در آخر مقداری هم منیزیم دارن. اما هر ماده غذایی فرآوری شده‌ای رو نگاه کنید برعکسه. کاملا برعکسه. تقریبا تماما سدیم هست، یه مقدار ناچیزی پتاسیم و بدون منیزیم. اینه که تعادل الکترولایت های بدن هم به هم میخوره و خیلی زود فشار زیادی به کلیه‌ها میاد. پس تا میتونید غذاهای طبیعی و کامل مصرف بکنید و نه صنعتی.
مورد سومی که میتونه ریشه نارسایی کلیه باشه کمبود آب هست. قاعدتاً ادرار غلیظ میشه، مواد سمی هم غلظتشون بالا میره. خیلی ساده است، آب بیشتر. اما آب بیشتر آب خالی کافی نیست، مخصوصاً آبی که املاحی نداره، یعنی حسابی تصفیه شده. این آب رو میشه بیخیر بهش گفت. همون املاحی که ممکنه در بدن باشه رو با خودش میبره و دفع میکنه. اما آب معدنی واقعی پر از املاح هست. آب چشمه، چون از لابلای سنگ‌های مختلف رد میشه دیگه، املاح خوبی هم داره. اینه که خیلی از مردم برای درمان سنگ کلیه یا خیلی از بیماری‌های دیگه حتی میرن به چشمه‌های معروف و کلی آب میخورن. تکمیل بودن املاح آب هست که اون بیماری‌ها رو برطرف میکنه. اگر چشمه خوبی رو میشناسید بیشتر برید سر بزنید بهش، کامنت هم بذارید، معرفی کنید به بقیه. ریشه بعدی نارسایی کلیه به مصرف دارو برمیگرده. عمدتاً داروهای بدون نسخه‌ای که مثل نقل و نبات مصرف میشه. ایبوپروفن نمونهش، یا برای مثال ناپروکسن اشتباه نکنم، یا در کل داروهای ضد التهاب غیر استروئیدی. اینها میزان گردش خون رو به سمت کلیه کاهش میدن، هم کارش کم میشه هم سوختش، یعنی همون خون بهش نمیرسه. داروهای ضد اسید معده هم اثر بدی روی کلیه دارن. با ضعیف شدن اسید معده مواد ناخواسته وارد بدن میشن، سیستم ایمنی فعال میشه، بیماری‌های خودایمنی به وجود میاد و فشار میاد روی کلیه، از این طریق آسیب میبینه. باز هم با ضعیف شدن اسید معده جذب یه سری مواد مغذی سخت‌جون کم میشه. نمونهش منیزیم که برای تنظیم فشار خون خوبه و در نهایت باز کلیه آسیب میبینه اگر نباشه. قرص‌های آنتیبیوتیک هم در بلند مدت اثر منفی روی کلیه دارن. تمام این موارد اشاره شده رو میشه با یه سبک زندگی سالم درست کرد و آسیب کمتری به بدن زد، مخصوصا کلیه ها. الان که ریشه نارسایی کلیه رو میدونید، دونستن این که دقیقاً چی کار بکنید خیلی دیگه سخت نیست. تمام مواردی که آوردم همگی در موردش جداگانه بارها در کانال صحبت شده. یه جستجوی ریز ساده بکنید، قسمت‌هاش رو پیدا میکنید. اولین مورد گفتم کنترل قند خون. کارب ساده، قند و شکر رو حذف کنید. کربوهیدرات پیچیده مصرف بکنید، کمی پروتئین و چربی سالم. غذای سالم و سنتی بخورید، نه فروشگاهی و پاکتی. بعدی کاهش فشار خون، نه با دارو بلکه با تنفس درست. منیزیم و پتاسیم و بیشتر و همینطور نمک با کیفیت فراوری نشده‌ای که نسبت املاح بهتری داشته باشه. برای اینم یه قسمت هست 83. و کنترل بهتر استرس مزمن همیشگی که بشه بهش گفت اضطراب، در آخر فشار زیادی به همه جای بدن میاره. یه فکری به حالش بکنید. دنیا آروم نمیشه، شما باید قوی تر بشید. قسمت 110. راهکار بعدی، آب بیشتر و با کیفیت تر، آبی که الکترولایت درستی داشته باشه، یا آب چشمه خوب بگیرید و یه جورایی مصرف بکنید، یا مکمل بگیرید و قاطی بکنید با آب معمولی که دارید. آره، تنوع غذایی سالم رو داشته باشید و این خودش املاح رو یه جوری فراهم میکنه. قرص‌های مسکن و غیر ضروری رو کنار بذارید، به جاش از ضد دردهای طبیعی مثل زنجبیل استفاده بکنید. پودرش رو دم بکنید یا خودش که کمی بیشتر زمان میخواد تا دم بشه. به هر حال به شدت ضد التهاب است و شما رو بی‌حس نمیکنه، بلکه ضد التهاب بودنشه که درد رو از ریشه کم میکنه، نه اینکه فقط شما دیگه حسش نکنید، درد و التهاب سر جاش باشه. جمع بندی کنم، کلیه ها مهمترین فیلتر بدن ما هستند. از تنظیم آب و نمک گرفته تا فشار خون، سمزدایی، ساخت گلبول قرمز و حتی سلامت استخوان ها، تو همه چی دست دارن. مشکل اینجاست که آسیب کلیه ها عموماً و خیلی وقتا بی صداست. وقتی کارد به استخوان برسه تازه متوجه میشیم. با چند آزمایش ساده، آب کافی، غذای طبیعی، کنترل قند خون و کنار گذاشتن داروهای غیر ضروری میتونید از سالها رنج و بیماری جلوگیری کنید. تمام راهکارهایی گفته شده نه تنها برای کلیه ها خیر دارن، برای سایر جنبه‌های سلامت هم خیر داره. پس شد کنترل قند خون، آب بیشتر و با کیفیت، تمرینات تنفسی برای کاهش کلی استرس بدن و همین قسمت‌های مرتبط رو هم ببینید که با جزئیات خیلی بیشتری در مورد هر کدوم از این موارد توضیح دادم. این اولین قسمت از سری کلیه بود. چند قسمت آینده هم در مورد کلیه هست، علائم نارسایی که اصلا ممکنه در آزمایش خون معلوم نباشه، کلیه و خطر ورزش و موارد ریزی که برای کلیه ها خیلی خوب یا خیلی بد هستن. سابسکرایب کنید که این قسمت‌های بعدی رو از دست ندید.
دیگه همین، هر جا هستین تنتون سالم، دلتون شاد، موفق باشید. تا بعد. در رابطه با این موضوع کلی قسمت در کانال هست. 2 تاشون رو اینجا میذارم روی تصویر، بقیه رو هم توی توضیحات میارم. حتما چک بکنید.